به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. اسم من فرازه، اینجا کانال رازه و کارگردان خداونده. امیدوارم هر کجا که هستی لبت خندون باشه، دلت شاد باشه و اگرم مشغله‌ای داری، چیزی ذهنتو درگیر کرده و از همه چی مهمتر اصلا حالت خوب نیست، طبیعیه دیگه. قرار نیست که همیشه حالمون خوب باشه، که قرار نیست همیشه میزون باشیم، قرار نیست همیشه ساز دل کوک باشه. به خدا خود منم همین جوریم. منیم که میام هر روز اینجا با تو صحبت از امید میکنم. فکر نکن همه چی گل و بلبله، همه چی سر جاشه، ولی یه چیزی رو متوجه شدم، اونم اینه که ممکنه روزی وقتی برسه که چیزی از بیرون تغییر خاصی نکنه ولی از درون همه چیز خوب بشه. هر از گاهی لمسش میکنم، برام قابل درکه و امیدوارم تو هم یه روزی چنین تجربه رو داشته باشی که البته بارها تجربهش کردی ولی اینجا فرصتی برای بیان کردن تو پیش نیومده. اگر دوست داشتی توی کامنت ها تجربه خودتو با بقیه به اشتراک بذار. به هر حال اینجا کارگردان خداونده. میخوایم بریم سراغ پیام حافظ تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چجوری میخواد ما رو راهنمایی کنه. در نتیجه سکوت میکنم چند ثانیه این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بریم با هم سراغ غزل امروز از لسان الغیب حافظ شیرازی. صنما با غم عشق تو چه تدبیر کنم، تا به کی در غم تو ناله شبگیر کنم. دل دیوانه از آن شد که نصیحت شنود، مگرش هم ز سر زلف تو زنجیر کنم. آنچه در مدت هجر تو کشیدم هیهات، در یکی نامه محال است که تحریر کنم. با سر زلف تو مجموع پریشانی خود، کو مجالی که سراسر همه تقریر کنم. آن زمان کارزوی دیدن جانم باشد، در نظر نقش رخ خوب تو تصویر کنم. گر بدانم که وصال تو بدین دست دهد، دین و دل را همه در بازم و توفیر کنم. دور شو از برم ای واعظ و بیهوده مگوی، من نه آنم که دگر گوش به تزویر کنم. نیست امید صلاحی ز فساد حافظ، چون که تقدیر چنین است چه تدبیر کنم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. این غزل یکی از اون غزل‌های عاشقانه و یک دسته. از ابتدا تا انتها مشخصه صحبت هست چیه، چون پیش اومده دیگه بعضا تو همین چنل هم بارها خیلی از غزل‌ها بوده. هر بیتش یک دنیا حرف داشته و هر بیت مجزا بوده معنیش و این یکی از اون دسته نیست. خیلی روون به رقص آواز میکنه و توی بیت اولش به معشوق میگه ای زیبارو حیرونم، خودت بگو تو غم عشق تو من چه تدبیری باید بیاندیشم، تا کی باید شب و تا صبح بنالم از دوری تو. میگه این دل دیوونه من دیگه پند و اندرز حالیش نمیشه. ببین چقدر زیبا میگه اینجاشو که میگه با سر موی تو باید اونو به زنجیر بکشم، افسارشو تو دست بگیرم که یه کمی آروم بشه. چقدر جالب میگه با سر موی تو اونو باید به زنجیر بکشم. بریم تو بیت دوم ببینیم چی برامون داره. دل دیوانه از آن شد که نصیحت شنود، مگرش هم ز سر زلف تو زنجیر کنم. آنچه در مدت هجر تو کشیدم هیهات، در یکی نامه محال است که تحریر کنم. میگه ناراحتم از این که اون رنجی که من به خاطر نبودن تو کشیدم
من تو یک نامه نمی گنجه. اون درد من، رنج من به خاطر نبوده تو چیزی نیستش که من بتونم به قلم تحریر در بیارم و توی این نامه بیانش کنم و ناراحتم که نمیتونم اون رنج واقعی خودم رو که کشیدم به تو نشون بدم که شاید دل محبوبش بسوزه و گوشه چشمی بهش نظر کنه. و تو بیت بعدی میگه با سر زلف تو مجموع پریشانی خود کو مجالی که سراسر همه تقریر کنم. میگه انقدر گرفتاری دارم، انقدر مشکل دارم تو این شرایط به خاطر اون گیسوان بلند تو که دیگه اصلا فرصتی نمیمونه که بخوام پریشونی هامو بیان کنم. دل در گیسوی یار داره. حافظ. آن زمان کارزوی دیدن جانم باشد، در نظر نقش رخ خوب تو تصویر کنم. شیرین میگه هر وقتی که آرزوی دیدن جون خودم رو داشته باشم، اون عنصر حیات خودم، میگه تصویر زیبای تو پیش چشمم نقش میبنده و اینه که میاد یک خط رو خودش میکشه و همه چی رو، تمام جان وجودش رو در نقش رخ یار تجسم میکنه. دور شو از برم ای واعظ و بیهوده مگوی، من نه آنم که دگر گوش به تزویر کنم. میاد به واعظ و زاهد میگه، کسی که داره پند و اندرز میده و حالا به نوعی میخواد اینو نصیحت کنه. میگه از پیش من دور شو، این سخنان بیهوده تو اصلا به درد من نمیخوره. من اونی نیستم که گوش به حرفای دروغ و فریبنده تو بدم. و در بیت آخره که خیلی هم ارتباط پیدا میکنه توی پیامی که امروز برای ما داره. اول معنی بیتو بگم. نیست امید صلاحی ز فساد حافظ، چون که تقدیر چنین است چه تدبیر کنم. میگه امیدی که ندارم که بتونم از اون تبهکاری به پرهیزکاری مبدل بشم. سرنوشت من اینجوری تعیین شده دیگه، چه چاره‌ای میخوام بیاندیشم؟ یه شرایط همینه که هست. بیا حالا بریم ببینیم چی داره برای امروز من و تو. اونجا چی دستگیرمون میشه؟ اینجا که خیلی حافظ جان شاکی بود و خیلی به گله شکایت میکرد از محبوب خودش، ولی آیا چیزی از توش میشه پیدا کرد برای امروز من و تو؟ چیزی که امروز این پیام برای من و تو داره گوش زد میکنه به همون که میگه یک راه چاره‌ای میخوای پیدا کنی. ظاهراً یک غم و اندوهی داری، یک مراد نرسیده‌ای داری، چیزی هست که داری براش تلاش میکنی و این داره تو رو دلسرد میکنه. این دوری و ناممکن دیده شدن این شرایط و اون هدف برای تو دیگه داره سخت میشه. پیام میخواد بگه اگرچه شاید شرایط اینجوری هست، ولی تو امید تو از دست نده. حالا این امید تو از دست نده یعنی چی؟ یکی ممکنه بگه آقا من دارم میبینم همه چی بده، اصلا چه میدونم فلان موضوع درست نمیشه، هر روز داره همه چی بد و بدتر میشه. ولی صحبت از زمانی که صحبت از پیام کائنات میشه، صحبت از انرژی خوانی میشه، ببین یک تعاملیه که تو باید با جهان هستی خودت داشته باشی. یعنی یکم نگرش جلوی پا دیدن نیستش، یکم اونورتر رو ببینی. موقعی که میخوای مقایسه کنی و بگی آقا امروز همه چی بده، تو امروز در نظر نگیر. خب ببین تا 3-4 ماه دیگه چجوری میشه. هر وقت خواستی بگی حالا تا 3-4 ماه دیگه، همون لحظه خودتو با 6 ماه پیش مقایسه کن، با 1 سال پیش مقایسه کن، چه توی کارت، چه توی زندگی، چه توی موفقیت هایی که داری، چه توی روابطی که داری. خب و هر وقت تونستی پیشرفت هایی که توی این 6 ماه، توی این 1 سال داشتی رو ببینی، اون موقعی که میتونی باور کنی که آقا امید داشته باش و ادامه بده. اگر امروز همه چی رو باختی، تو سهم و نقش خودتو انجام بده
عین یک سرباز. سهم و نقش خودتو برای خودت انجام بده عین یک کارمند. یک کارمند با سیاست‌های کلان بالا دستیش کاری نداره، چیزی که بهش محول شده رو انجام میده. اما موقعی که من فراز، من نوعی میخوام کاری رو انجام بدم، سهم و نقش روزانه خودم رو انجام بدم، میگم ای بابا حالا که چی، اون اتفاق که نشد، اون نشد، بعد این میشه که دست روی دست میذارم و کار روزانه رو حتی انجام نمیدم، بعد انتظار یک موفقیتم دارم. مگه میشه یک مسیر رو اشتباه بری و تجربه رو تجربه کنی و انتظار یک نتیجه متفاوت رو داشته باشی؟ امکان پذیر نیست. پس باید بیوقفه به تلاش کردنت ادامه بدی. در واقع چیزی که پیام میخواد اینه که ببین خیلی راحته. خب ببین، بد بودن نیاز به کار خاصی نداره، اما آدم خوب بودن یه سری نکات باید رعایت بشه. ببین جاهل و بی عقل بودن اصلا نیاز نیست کار خاصی بکنی، اما دانا و با عقل و شعور بودن نیاز به مطالعه داره، نیاز به کسب دانش داره، نیاز به آگاهی داره. به ذات انسان ها ما تمایل به انجام کارهای بد در ما زیاده و برای انجام کارهای مثبت نیاز به محرک داریم. مثلا دیدی موقعی که میخوای ورزش کنی باید فکر رو آماده بکنی که خب من فلان ساعت از خواب بیدار میشم، ذهنمو آماده میکنم، بتونم لباس مناسب رو بپوشم و شروع کنم به ورزش کردن. حالا تو بگو من میخوام تنبلی کنم، اصلا برنامه ریزی، اصلا یعنی انگار آماده است. بگو میخوام رژیم غذایی بگیرم، خب من باید رعایت کنم چی چقدر کالری داره، چی اوکی بخورم، چی کار بکنم. ولی مثلا برای نداشتن رژیم اصلا همه چی آماده است. خب زمانی که صحبت از این میشه که در برابر سختی ها مقاومت کنی، یعنی شرایط رو تاب بیاری. یک صبر کردن داریم، یک تاب آوردن. صبر کردن یعنی که حالا من الهی به امید تو کارو شروع میکنیم و حالا یه چی میشه. تاب آوردن میدونی چیه؟ یعنی علی رغم این که مسیر درسته، هدف خداگونه و درسته، مشورت تو کردی، توی مسیر درست قرار داری، ولی هنوز موفقیت حاصل نشده. تاب آوردن یعنی این که با همون انگیزه و انرژی روز اول بازی و ادامه دادن، اون میشه تاب آوردن. وقتی که تیر قراره که از چله یک همون رها بشه، هی ذهن میکشی عقب که قرار بشه تو لحظه مناسب از چله کمون پرواز کنه. خیلی از مواقع من و تو توی تاب آوردن هستیم و فاصلمون با موفقیت خیلی کمه، ولی خسته میشیم و رها میکنیم. پیام امروز مال اون کسیه که یه کمی خسته شده، یه کمی توی تفاوت‌ها رفته، میاد درون خودشو با ظاهر دیگران مقایسه میکنه. برای من و توییه که بعضی موقع ظاهر قضیه من و تو رو گول میزنه. ما اسیر تبلیغات میشیم، اسیر این سوشال مدیا میشیم، اسیر این فضای مجازی میشیم و خیلی از مواقع میگیم خب پس من با موفقیت خیلی فاصله دارم، من آدم بدشانسی هستم، پس اصلا ولش کن و بازی رو به هم میزنیم و ادامه نمیدیم. اگر این روزا کسی هستش که تو رو سرزنشت میکنه یا اینکه قصد اینو داره که ناراحتت کنه، خیلی توجه نکن. خوبی و بدی زندگی بستگی به اعمال و رفتار خودت داره. دست سرنوشت نسپار شرایطو، سکانو دست بگیر و با توجه به بادی که داره میوزه بادبانهای کشتی زندگی تو باهاش تنظیم کن. من و تو نمیتونیم بادی که داره میاد و درش دخل و تصرفی داشته باشیم، ولی بادبانها دست من و توه. یاد بگیر، مهارت کسب کن که از این بادبانها چجوری باید استفاده کنی. ببین امروز بادبانهای زندگی چیه؟ توی روابطت، توی کارت، توی اجتماع. یه کمی کلی تر بهش فکر کن، حتما دستگیرت میشه. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا
با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از نیتی که داشتی، این پیام یک تلنگری بهت زده باشه، قلاب شده باشه یه گوشه ذهنت که یه روزی یه جایی اون تصمیم درست رو بگیری. پوینده باشی و پایدار.